درود به دوستان برق‌آوری. امروز با یه پروژه متفاوت اومدیم. تقریبا میشه گفتش که ربطش به برق خیلی کمه و به برقکاری خیلی کمه، ولی یه کار فنیه. یه مشتری چند روز پیش اومده بود مغازه، از ما خواستش که با المنت یه دستگاهی براش درست کنیم که بتونه یونولیت ببره، که من یه دونه میلگرد رو به حالت کمون در آوردم و یه المنت بهش وصل کردم که بتونه با برق 12 ولت اینو گرمش کنه، بتونه باهاش یونولیت رو برش بده. ولی بعد که اومد اینو دید، گفتش که میتونی همینو برام مثل یه میز در بیاری که من بتونم روی یه میز کار یونولیتامو برش بدم. شغلش اینه. گفتم باشه. این پروژه رو قبول کردم و الان میخوام بسازمش. گفتم بد نیستش که یه همچین چیزی رو به شما هم نشون بدم، شاید به درد خیلیاتون بخوره یا بعدها افرادی بیان و از این کار بخوان ایده بگیرن و انجامش بدن. بریم بسازیمش ببینیم چی کار باید بکنیم. در وهله اول آهن میخوایم برای ساخت شاسی و بعد یه ورق MDF میخوایم برای روی شاسیمون و یه المنت میخوایم که همینایی که باش هیتر و اینا درست میکنن. مقداری از اونو 50 سانتیشو برداریم که بتونیم با برق 12 ولت اینو گرمش بکنیم و بتونه برش یونولیت به خوبی انجام بده. بریم آهناشو ببریم و جوش بدیم. خب دوستان، اول ما 4 تا 50 سانت برش دادیم که بتونیم شاسی کارمون رو در بیاریم. حالا اینا رو هر جور که دوست داریم به همدیگه جوش میدیم. آهنایی که بریدیم و با همدیگه کلاف میکنیم و یه خالجوش میزنیم. بعد که دیدیم کلافمون مرتب و منظمه، جوشامون رو محکم میکنیم. جوش رو از بین زاویه 90 درجه ندین، از بیرون جوش بدین که بتونین سنگ بزنین، صافش بکنین، یا اگر اشتباه بود بتونین ببرینش. از داخل که جوش بدین کارتون خیلی سخت میشه. خب الان کلافمون میزونه، جوشامون هم نگاه کردیم، جاهاشون خوب بود. حالا جوشامون رو پر میکنیم. حتی جایی که قراره محکم بشه رو پرش میکنیم.
عزیزم بعد از اینکه جوشکاری ها رو کردیم یه جاهایی از جوش برجسته است که ما باید اینا رو صاف بکنیم. مثلا ببین اینجا جوش خیلی تخت و خوبه ولی اینجا برجسته است. این یکی که به خاطر اینکه ترمیمش کردم خیلی برجسته است. اینا رو سنگ بگیریم کارمون خیلی ترتمیزتر در میاد. خب عزیزان الان شاسی کار ما آماده است. اینو من ساخته بودم برای اینکه بتونه باهاش یونولیتو برش بده، چون من از سبک کارش خبر نداشتم. قبلا هم برای برش فلکسی یه چیزی برای خودم ساخته بودم. اومد گفتش که من شنیدم که تو همچین چیزی ساختی، برای منم یکی مشابهش درست کن با عمق بیشتر. منم با عمق بیشتر درست کردم. اینم میلگرد انتخاب کردم که بتونیم پرنگ بودن و سفت بودن این سیمو با حالت فنری میلگرد کنترل کنیم. یعنی اینکه این سیمو جمع بکنیم این میلگرد بیشتر تو فشار قرار میگیره، این سیمو صاف نگه میداره. ولی دوستمون گفتش که برای این یه شاسی درست کن و منم الان اومدم اینو درست کردم. حالا این قراره بشه یه میز که این بیاد از وسطش در بیاد. بیاین تا براتون توضیح بدم. ببینید این قراره به این شکل قرار بگیره، تقریبا با 10 سانت فاصله از زمین، و اینم قراره از زیر این بیاد تو به این شکل که سیم از این وسط بیاد بالا. توجه کردید؟ سیمو میخوام از این وسط بیارم بالا. ببینید این حالت فنری داره، میبینید؟ ما اگر سیمو قشنگ جمع کنیم این با این حالت فنریش قشنگ میتونه سیمو بکشه. من میتونستم اینجا یه دونه پروفیلم بذارم که این با پروفیل بسته بشه، ولی دیگه این حالت فنریه رو نداشت پروفیله و خیلی خشک میشد. من میخوام که این حالت فنریه رو داشته باشه، برای همین دارم از این استفاده میکنم. پس میام زیر شاسیم یه 2 تا خال میزنم که این میلگردم همینجا وایسه. خب عزیزم من الان این میلگرده رو جوش دادم، به این فیکس شد و برای اینکه این دوتا توی یه راستا باشن که سیممون هم صاف باشه، المنتمون، ببینید با یه نخ ریسمون یا هر نخ نازک دیگه ای یه شاغول درست کنید که این پایینش آزاد باشه، نشون بده که روی این یکی و کارتون خراب در نیاد. اینم از اون حالت فنری بودنش که بهتون گفتم. ببینید چقدر فنریه. حالا این تحت فشار هم که باشه ببین هی میخواد بکشه بالا. یعنی ما همین نخ هم که من الان براتون امتحان کنم، ببینید چقدر این سفت وایساده. این خیلی عالیه. ما الان چون این توی یه راستا نیستش به خاطر اینکه این میلگرد زیر اینه، بعد یه حرکتی بزنیم 4 تا پایه برای این درست کنیم که این بیاد این بالا وایسه، هم میزمون یه خورده زیرش خالی باشه. این المنت اگر روی فرشی چیزی گذاشتن این المنت به فرش نزدیک نباشه. 10 سانت زیاده، 4 تا پایه 5 سانتی هم براش ببرم کفایت میکنه. از این کمک میگیریم، اینا 4 تا میبریم. خب عزیزان رسیدیم به مرحله انداختن این MDF و اینا رو. من میخواستم خیلی این میز کار رو بزرگتر بگیرم، ولی کسی که میخواست استفاده کنه گفتش که یه چیز جمع و جور باشه، وگرنه من میخواستم که حداقل از المنت 50 سانت این ور المنت چوب باشه، 50 سانت هم اون طرف. ولی خب به هر حال اینجوری انتخاب کردم. ببینید من یه دونه لیزر انداختم. الان دست منو که نگاه کنید روش خط لیزره. این خط لیزر رو انداختم برای چی؟ چون من این چوبو که میذارم این رو دیگه پروفیلامو نمیبینم. خب الان پروفیلو با این لیزر توی یه خطن. ببینید این لیزر وسط پروفیله. هر جا که من بخوام مته بزنم وقتی روی این چوب باشه، ببینید الان اینجا چوبو شما دارین میبینید. ببینید مته که بخواد بخوره قشنگ میذارم روی خط لیزر که بخوره وسط پروفیل. چون پروفیلمون هم کوچیکه باید دقتمون بالا باشه. الان من با دریل بخوام مته رو بزنم، نگاه کنین اینجوری میزوم میکنم و مستقیم میخوره روی پروفیلم.
اول از همه برای پیچمون یه خزینه ایجاد میکنیم. ببینید لیزرمون باید بیفته وسط مقطعمون. نداشتن ابزار اینجوریه دیگه، مجبوریم با مته دیوار خزینه ایجاد کنیم. خب عزیزان دل، همینطور که دیدید من چهارپایه رو درست کردم. الان چوبم روش پیچ کردم. این سوراخی هم که زدم برای عبور سیم المنت که به این نوک بسته میشه. همون سیمی که اول بازش کردیم به این صورت میفته، دور اینو میکشیمش این پایین. خب من سیمو قسمت پایینش رو رد میکنم، این قسمت بالاش رو باید باز کنیم که بتونیم از توی سوراخ عبورش بدیم. به همین راحتی. الان این بالا میتونیم ببندیمش، بعد این آهن رو میکشیم پایین که حالت فنری نگهش داره. من یه مقدار این سیما رو باز کوتاه ترش میکنم، یه مقدار سفت‌تر وایسه. خب همینطور که میبینید میتونین از این دستگاه به عنوان گیتار هم استفاده بکنید. تمامی نوت ها رو پوشش میده. به به، دو ره می فا sol لا سی. تمام. الان باید بریم توی مغازه اینو ببندیمش که امتحانش کنیم، ببینیم یونولیتا رو چجوری میبره. بعدش هم برای اندازه زدن یونولیتا شما میتونید اینجاهاش از این مترهای پارچه‌ای خیاطی بچسبونین قسمت بالا و یه دونم تخته بذارین اینجا برای فیکس کردن که مثلا یونولیت رو بچسبونین به تخته و بعد برش بدین به همین راحتی. عزیزان ما الان پروژمون تکمیل شده. این المنته الان تقریبا یه ذره قرمزه. من نذاشتم زیاد قرمز بشه که اینو هرچی کوتاه‌ترش بکنیم باعث میشه که سرختر بشه، ولی هرچی این سرختر باشه و کار میکنه باعث میشه طول عمر المنت هم کمتر بشه. برای همین من زیاد کوتاش نکردم. طول المنت هم میتونیم بین 40 تا 50 سانت بگیرید برای برق 12 ولت. اینم خدمتتون بگم. من الان یه دونه ترانس 25 آمپر انداختم روش برای امتحان، ولی آمپر که گرفتم دیدم که 3.5 آمپر مصرف میکنه و شما میتونید یه دونه ترانس 10 آمپر بگیرید و با خیال راحت استفاده بکنید. ما میتونیم یه دونه، من الان داکت برداشتم، متر نواری گفتم که میتونین وصل بکنین از نقطه صفرمون که بدونیم برشمون با این چقدر فاصله داره. مثلا اینجا رو 10 سانت میزون میکنیم، این رو نگه میداریم، این طرفش هم رو 10 سانت فیکسش میکنیم، بعد قطعمون رو میچسبونیم به این داکتمون و هولش میدیم و برش میدیم. من داکت رو میذارم این طرف که شما برش رو ببینید. یه ذره هم ازش برش میدم که فقط مشخص بشه تو ویدیو. خب الان همینو میریم جلو. خب عزیزان دیدین که چقدر راحت برید، خیلی هم سطحش صافه و هیچ جا حالت چال ایجاد نکرده. اگر این بخواد حرارتش زیاد باشه باعث میشه اون قسمتی که الان با خاموش هستش المنت، اون قسمتی که شما دارید برش میدید به جای اینکه بخواد خط بندازه و بره گشاد میکنه اون یه تیکه رو. اون گشاد شدن به خاطر حرارت زیاده.
برای همین اگر بخواید اینو زیاد از حد کوتاهش بکنید و این سیم سرخ بشه، باعث میشه که اون برش شما صاف در نیادش. این تجربه‌ای بود که خواستم بهتون بگم رعایت بکنید. عزیزانی که دوست دارن تبادل نظر کنن با اساتید دیگه، سوالاتشون رو بپرسن، من یه دونه گروه زدم توی تلگرام، شما اونجا میتونید عضو بشید. اگر به موضوعات برقکاری علاقه‌مند هستین، بهتره که عضو این گروه بشید. من لینکشو توی قسمت توضیحات ویدیو براتون میذارم که با کلیک کردن روی لینک مستقیم میرید به داخل گروه. اونجا عضو میشید و میتونید از مطالب گروه استفاده بکنید. در ضمن توی تلگرام گروه هستش، کانال نیستش، یعنی یه طرفه نیستش. هم شما میتونید صحبت بکنین هم ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا ویدیو بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.